من دارم از الان ضبط میکنم دیگه. خب اوکی. چطوری شما، خوبین؟ خیلی ممنون، متشکر. میسازیم با دنیا، با خب سالم. مسائل زندگی میسازیم. بله. بعد انشالله. قبل از اینکه ام، کارمون رو شروع کنیم، بعد بگم که من یه مدتی ستار میزدم، ولی بله دستم کارپل تانل گرفت بله. و بعد از اون دیگه ستار نزدم، یعنی نتونستم بزنم، نه گیتار تونستم بزنم نه ستار. درسته خواستم اینو بگم که از من نخواهیم که سازی بزنم، تو نمیزنم. نه، ما از شما هرچه از شما برسه نیکوست، هیچ فرقی نمیکنه. نه، خواستم اینو کلن بگم. خیلی ممنون، مرسی مرسی. خب از کجا شروع کنیم؟ بذاریم من یه مقدمه ای ببینم چقدر من یادمه که در واقع افتخار دوستی من با شما از کجا شروع شد. خواهش یادم می‌کنم. میاد که شاید حدود 3 سال پیش من در واقع یه تلفنی داشتم که شما شاید در مورد ستاره کمالیان شاید از من سوال کردید، در مورد ستاره کمالیان یا هاشمی، دقیقا خاطرم نیست. و هر خلاصه دو. درست میگم؟ هر دو. هر دو. و بعد ما با هم دیگه یه گپی زدیم، بعد من دیدم شما فرمودین من خودم ساز میسازم و من یه دفعه یادم افتاد که بله، من در واقع شنیده بودم، میدونستم که یک جناب شیرازی هست و این اطلاعات گذشته رو با با صدای شما تطبیق دادم و خلاصه فرصت و غنیمت شمردم و با هم یه خورده بیشتر گپ زدیم و بعد در نهایت اینجوری شد که شما محبت کردید، یک کتابی رو برای من پست کردید که الان من این کتابه رو خب میخوام نشون بدم که توی مصاحبه به یادگار بمونه و شاید حدود 1.5 ماه بعد من خلاصه این بسته رو دریافت کردم. این کتابی بود که شما مرحمت کردید برای من فرستادید و من حتی استیکرهایی که در واقع شما زدید، یادداشتایی که برای من شما با حوصله و با دقت گذاشتید، هر کدومم که خوندم، هر جایی از کتاب که خوندم همونجا دوباره برش گردوندم که یادگار بمونه. نوشتید این کتاب خیلی در چاپ جان. خیلی خیلی جالبه، من نمیدونستم که کتاب هاشمی شما داره. بله، شما برای من زحمت کشیدین اینو فرستادین و نه تنها اینو دارید، الان من تازه یه چیز دیگه الان پیدا کردم، اینجا نوشتید که این یادداشتم برای من محبت کردین، نوشتید سلام، امیدوارم که حالتان خوب باشد. 30 جولای 2022 چند مطلب براتون میفرستم که میتواند به مصاحبه ما کمک کند. آهان، اینو بعداً برای من فرستادید. البته سوالی داری لطفا با من تماس بگیرید. سلام به پدر برسانید. حالا محبت کردین، اسمتون رو نوشتید. و بعد من از شما فقط برای اینکه در واقع صحبتمون گرمتر بشه، من اینو از شما دارم که فکر می‌کنم این مصاحبه‌ای هستش که مجله امریکن لوتری در واقع از شما داره. بله. درست میگم؟ و این نقشه بسیار بسیار گرانبهای در واقع الگوی آقای هاشمی هستش که درست میگم، بر اساس بله. نسبت‌های طلایی شما زحمت کشیدید، تحقیق کردین و مقاله های دیگه ای رو چاپ در مجله ایران شناسی، این رو من از شما دارم که درویش خان. بله، در رابطه با درویش خان. و بله. بعد نوشتید این طرح در چاپ جدید کتاب ستار اضافه خواهد شد، یک بحثی است در رابطه با ساختن سیمگیر. بعد دیگه زحمت کشیدید، فکر کنم عکس جناب استاد جزایری هستش، درست میگم؟ بله، این عکس آقای بله. جعفری هستش که در رابطه با کمانچه شما چیز کردید، کمانچه لوری. و حالا خدمتتون عرض شود که دیگه این دوباره یک چیزی هست در مورد تنبور از شما دارم و دیگه کتابی هست در رابطه با ساختن کمانچه که شما دوباره تحقیق کردید و توی مجله چاپ شده. و دوباره یه دونه در امریکن لوتری دیگه ای که برای سال 1987 هست، فکر کنم قدیمی هستش.
و بابا همینطور کتاب همه رو داریم. و همینطور کتاب مرحمتی خودتون که این کتاب هستش. بله. و میخوام فقط بگم که واقعا مصاحبه با شما افتخاری است برای من، به این دلیل که من جای پای فرهنگ و هنر رو با هم میبینم در شخصیت شما و همینطور اون عشق و در واقع میبینم، چون خب خیلی از سازگرای ما به هر حال اون شاید اون بخشایی از اون اطلاعات علمی رو به سختی از لابلای حتی مثلا مصاحبه هایی مثل مصاحبه من با شما شاید بتونم پیدا بکنم، ولی شما زحمت کشیدین با توجه به تحصیلات که داشتین و میخوام ازتون خواهش بکنم توضیح بدید. فکر میکنم که شما رخ چند صد ساله رو کوتاه‌تر از این حرفا رفت. حالا بفرمایید یه خورده برای ما توضیح بدین، از خودتون بگین و از نوجوانیتون. من قبل از اینکه یه خود میخوام برگردم به اون مجله لوتری که عکس تار رو روش انداخته. بله این خیلی از نظر من خیلی ارزش داره که یک ساز ایرانی تار در روی این مجله که خیلی مجله باوقار و خوبیه و بیشترش اکثرا راجع به گیتار و این هاست. این خیلی جالب بود برای من که این کار کردم و یه معرفی شد برای یک ساز ایرانی در یک سطح خیلی بزرگ. شاید اینا 4-5 هزار عضو داشته باشن. در صورت اینو خواستم بگم که خیلی جالبه. قبلا هم اون مجله لوتری راجع به کمونچه هم من نوشته بودم که این جلدش اینم داریم دیگه. فکر میکنم اینو ندارم. اینو نداریم. اینجا این عکس وسط مجله است. بله بله. که اگه ندارین اینو من باید، چون این فقط تنها کپیست که دارم میتونم. نه زحمتتون نمیدم آقای شیرازی عزیز، قربونتون برم. حالا از خودم شروع کنم. بله. در ضمن بگم که من یواش یواش شدم 85 ساله. چی از این قشنگتر. انشالله که سالم باشید. انشالله که سالم باشید. من تو خانواده بزرگ شدم که برادر بزرگم ویولون میزد، برادر دومیم ستار میزد، خودم هم که از این کارا میکردم. همیشه تو خانواده ما یه کارهای موسیقی بود و من کدوم محله بودید؟ کدوم شهر تشریف داشتید؟ ما تهران، خیابان منیریه، کوچه ورزی، ما اونجا بودیم. بعد رفتیم تو امیریه و جمشیدآباد موف کردیم. در صورت من متولد تهران هستم، در اونجا هم بزرگ شدم. بعد مدرسه کجا میرفتین آقای علامه اونجا خیابون سیمتری لشکر بهش میگفتم، اون ته خیابون منیریه بود که الان میشه خیابون قزوین فکر کنم. نمیدونم، منم زیاد بلد نیستم ولی فکر میکنم اینجوریه. نه شما به من گفتین که میرین ایران که خیابونای قدیمی رو ببینین. عاشق همین کارم. بله. از این کارا دست. بله. من بعد اومدم آمریکا در سال 1960. یعنی سال بله 40 درست میگم؟ نمیدونم. 40 در واقع میشه 39 فکر کنم 21 سال قبل‌تر میشه. آره بله. در اونجا من به اصطلاح اومدم آمریکا، در رشته مهندسی راه و ساختمان درس خوندم در دانشگاه آریزونا در توسان. در سال 63 هم فارغ التحصیل شدم. من بچگی علاقه داشتم که خودمون میگفتیم اسباب بازی، اینا رو با چوب
چیزایی بسازیم و از این حرفا و خیلی علاقه داشتم. البته ساز چیز نداشتیم، وسیله نداشتم زیاد. با یه چاقو آشپزخونه مثلا چوبا رو میبردم از این حرفا. ولی بعد که اومدم آمریکا علاقمند شدم به نواختن ستار، چون قبلا یه خورده گیتار میزدم. بعد دیدم نه، این ستار ساز ایرانی خوبه و در یکی از این گاراج سیل های هک تو آمریکا میذارن یه ساز دیدم، فکر کردم که این چیز ستاره، ولی ستار نبود، در حقیقت ساز ترکی بود. آره اینو خریدم. مثل باقلاما و اینا. آره کوچولو بود، قد ستارهای خودمونه، کوچولو. بله. خیلی هم ارزون، $10 دادم مثل اینو خریدم. و بعد اون موقع آقای محمود زلفونون، استاد بله. زلفونون، در بله. آمریکا در همین اطراف سان فرانسیسکو درس موسیقی میداد. بله. من رفتم سراغ ایشون و همون ساز که داشتم که گفتم مال ترکیه بود و ایشون اینه که دید و در خود راجع به خودم گفتم، گفت شما باید شروع کنی ستار بسازی. گفتیم باش. از اونجا بدبختی شروع شد. تمام کتابخونه های آمریکا رو گشتم، با کسانی که درس میدادن در ادبیات ایران، فرهنگ ایران تماس گرفتم. یکیشون بود آقای متینی که مجله ایران شناسی درس ایران. دیدیم که هیچی نیست راجع به سازهای ایرانی و ساختمان اونها، هیچی نیست. گفتم به به به، عجب وضعی شد. خلاصه بعد گفتم چیکار کنم چیکار نکنم. رفتم سازهای خارجی و کتاباشو پیدا کردم که زیادم، ویالون، گیتار، حتی تنبور بعضیش بود و اونا رو گرفتم و شروع کردم خوندن. یک سازی هم آقای استاد زلفونون داشت مال عشقی که اون ازش گرفتم، اندازه‌هاش رو گرفتم و به اصطلاح روی اون یه دونه ساختم، یعنی اندازه هایی که میتونستم بگیرم و اینا. منتها خدمت شما عرض کنم که سپسیفیکیشنشون نداشتم که اینا چی هن؟ چه چوبی هن؟ مثلا چوب توت میگم باید باشه، چوب فلان باشه. اون ستاره اولی که من ساختم کاسش بود چوب افرا و گردو، این دوتا رو مخلوط کردم با هم که اینجا من به شما نشون بدم. میبینید دو تیکه هست. بله. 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 اینا و دستش هم که چوب گردوه. یعنی اولین ستاری که شما ساختین؟ بله. البته قبلا یک چیزای کوچولویی هم ساخته بودم، ولی اون ستاره جدی که بخوام بگم همینه که سال 1990 اینو ساختم. سالی بود که استاد لطفی و کمالیان اومده بودن آمریکا که البته اون موقع من اینا رو نمی ساختم. بعد اونا اومدن توی سان فرانسیسکو کار میکردن و درس میدادن این حرفا. الان میشه 34 سال این ستاره، 34 سال شد. بعد گفتم که پیش خودم گفتم ما که اینجا به اصطلاح کسی اینا رو ننوشته، با اجازه شما گفتم خودم بسازم و بنویسم. اون موقع
استاد لطفی اینجا بود درس میداد این حرفا تو سان فرانسیسکو، اطراف سان فرانسیسکو، تو برکلی و اینا. با ایشون صحبتایی کردم و ستاره ایشون رو دیدم و ستاره ایشون هم که میدونیم مال آقای کمالیانه، یعنی لطفی با کمالیان ساز میزد. بعد از طریق ایشون یکی از ستاره آقای کمالیان رو خریدم. بعد از اون رفتم ایران، یه سفرهایی کردم با آقای هاشمی آشنا شدم. یکی از ستاره ایشون هم خریدم. بعد اینا رو گذاشتم تو کتاب ستار، کتاب ستاره که نشون دادین الان به من. بله. این باعث شد که من این مطالب رو بنویسم و تقریبا خودم خود ساخته خودم، یعنی کسی نبود که من درس بده و آقای کمالیان هم که اینجا نبود، بعد آقای هاشمی هم نبود، اینا در صورت این کتاب رو من نوشتم. آقای لطفی به من گفتش که اون موقع واشنگتن بود، گفتش که چرا شما یک کتابی نمی مطالبی که داری بنویس. یه مطالب هم برای ایشون نوشتم که در مجله خودش که چاپ میکرد. مجله چاوش ماهور. نه چه بود اسمش؟ فصلنامه هنر. شیدا. شیدا. بله. بعد بله. اینو مثلا نوشتم و اینا و خودم تو آمریکا رو چاپ کردم در کنسرت هایی که اینجا میمدم میدادم تک و توکشو میداشتم مثلا فروش بره و اینا. هدف هم اصلا پول در آوردن توش نبود، میخواستم که مردم کسانی که علاقمند هستن اینا رو بگیرن بخونن ببینن چیه اینا میگن تار ستار سنتور از این حرفا. در صورت به طور خلاصه بگم که این کتابات بعد از طریق شرکت پارک در ایران که خیابون فخر رازی هستن روبروی در دانشگاه، اونجا چاپ شد. ستار چاپ شد و کمانچه هم چاپ شد. این دوتا رو مثل که کتاب کمانچه رو نداریم ولی نه، اونو کتاب کمانچه رو بعد از زمانی که ما با هم دیگه در واقع صحبت کردیم ابتداً شما چاپ کردی. درست میگم؟ جدید هستش. اینه. و کتاب کمانچه رو من رنگی چاپ کردم. کتاب ستار اولی چیز بود، این صفحه اولشون. عالی. به به. اینا خیلی خوبه که به رنگی چاپ شد. این مثلا اینجا دارم اینا رو بله دیگه، اون لطفش در این هستش که خیلی اون بله ظرافت ساخته. کتاب خیلی خوبی شد از رنگ رنگی بودن و از این حرفا. بعد یواش یواش 2 مقاله نوشتم برای لوتری، یکی برای تار، یکی هم برای کمانچه. تار همونست که عکسش رو جلد بود بله. اون بود و کمانچه هم جلدش این فرمیه، یعنی فرم اینه. بله. بعد دیگه خلاصه تو این کار ما خیلی علاقمند بودم دیگه. مسئله حالا بریم رو ساختمانش،
اینجا چوب من میخوام اینم شما آقای ببخشید فقط بذارید قبل از که بریم رو ساختمانش میخوام اینم شما آقای کمالیان رو هم دیدید اون بله خب بله من بعد در واقع از ایشون هم راهنمایی گرفتید درست میگم؟ البته ایشون 2-3 بار من دیدمش. یه بار از این منزلتون اومدن یا مثلا شما منزل بیرون ما هم نه منزل منزلتون ما هم اومدن از بله. طریق ام، آقای لطفی خانم ایشون خاله یکی از همکارای ما بود تو شرکت نفت وقتی من کار میکرد، یعنی اونطوری با هم آشنا شدیم. بله اومدم. ستاری هم که من از کمالیان خریدم استاد لطفی برام گرفت. اون موقع لس آنجلس بودن اونا، ما بله. تو اطراف سان فرانسیسکو بودیم. و اسمش چی بود چه ستاره رو شما ازشون گرفتین؟ ستاره چیز نه اسما داره یادم میره چیز الان میاد یادم میاد. بعد تو معمولا روی چیز 85 سالگی داره کار خودشو میکنه. انشالله که سالم باشین. آره یه اسمی داشت حالا میاد بالاخره. آره اون ولی ستاره بعد یه ستاره ایران هم که رفتم با آقای هاشمی از طریق جلال زلفنون، چون جلال زلفنون استاد برادر من بود تو ستار، از اون طریق آشنا شدیم و رفتیم خونه آقای هاشمی و گفتیم استاد یه ستارم برای ما بساز. 1 سالی طول کشید و اون ستاره رو برای ما ساخت. بعد که این عکساش توی این کتابایی که دادم خدمتون هست. بعد متاسفانه به دلایلی ستاره کمالیان رفت، ستاره هاشمی هم رفت، یعنی ازم گرفتم خلاصه. یعنی من نفروختم ازم گرفت. البته من البته مفت نه پول دادن، ولی الان که فکرشو میکنم میدونم که کار خوبی نکردم. ولی خب بالاخره الان این ستاره داره استفاده میشه، کسانی که این کارن دارن ازش تو کنسرت ها استفاده میکنن. خب ما خیلی دوست داریم بدونیم اون ستاره فقط اسمشو من جزئیات بیشتر نمیخوام بدم ولی اگر یه موقع اسمشون رو یادتون افتاد به ما بگین چون بد نیست ببینم ثبت بشه که چی بوده اسم اون ستاره. البته هاشمی که اسم نمیذاره. بله نه منظورم همون طرف. شما اون کتاب مثل که صحبت کتاب کمالیان هم نکردیم؟ نه کتاب کمالیان که در واقع خودشون نوشتن آقای مهدی کمالیان نوشتن در مورد ستارهاشون. بعد اونجا میشه پیداش کرد. بله آره اونجا برین اون آخرش نوشته هست. مال منم نوشته. خب خیلی خوب پس اونجا هستش. ولی الان من پیداش میکنم تا آخر مصاحبه بهتون میگم یا بعد میتونم براتون بگم. خدمت شما عرض کنم بعد من الان به طور کلی یه تار ساختم یه دونه. دیدم که تو آمریکا چوبش میدونین چوبایی میخواد، درختی میخواد، برنامه میخواد که دیدم یه دونه ساختم از چوب ردوود. بله که اون همچین چیز خوبی نشد و ولش کردم رفت. یه سنتورم یکی دوتام سنتور ساختم و یکم قیچک ساختم که اینا رو الان میرم تو اتاق بهتون نشون میدم. بعد دیگه همینطوری کارا ادامه پیدا کرد تا الان که من اینجا نشستم. یک آخرین ستارم رو ساختم به شماره 59. به این در واقع آخرین ستاره که میفرمایید مال چه سالی هست که آخرین دونش؟ دیروز.
چون من یادم اون موقع که با شما صحبت میکردم این در واقع من یه چیز رو یادم افتاد. ما ارتباطمون خیلی زودتر از سال 2022 برقرار شد. ما در سال 2022 یه مصاحبه‌ای با هم داشتیم که فکر کنم در واقع همچنان در کوران داستان کرونا و اینا بودیم که متاسفانه اون مصاحبه که بسیار هم قشنگ بود متاسفانه به دلایل فنی صدای شما ضبط نشد و بعد مجبور شدیم که دیگه حالا بعد از 2 سال دوباره و بعد اون وقت خورد به مسائلی که در ایران اتفاق افتاد و دیگه هیچ کسی دل و دماغش رو نداشت تا امروز که دیگه بالاخره شما محبت کردید چند روز پیش با من تماس گرفتید دیگه من دیگه فرصت رو ازش استفاده کردم. بنابراین یادمه که اون موقع سال 2022 شما من گفتیم برای بذاریم ببینم برادرزادتون تو استرالیا بله یه یادمه که تنبور ساخت. تنبور ساختی. خواستم بگم که منم یادمه یه چیزایی. بله بله چون برادرزاده من تو ایران از این اساتید کرمانشاه که مشهورن درس تنبور میگرفت و تنبور باز اسمش شدم اون تنبورساز ایران که بود خیلی مشهور بود اونو داشت. من گفتم گهواره آی فرمانی اونو داشت منطقه خودش الان استرالیاس نداشت چی. گفتم من که من برات یه تنبور میسازم منطقه کاسهشو گرد میگیرم کوسه ای. بله یعنی در واقع کدو میگیرم و اونو براش اندازه های چیزشو برام فرستاد. اونو من یکی این اون ساختم براش فرستادم الان توی سیستم. اونم حالا یکی دیگه هم ساختم با من چند تا سازم با کدو ساختم که اصولا کدو مثل چوب نیست خیلی بهتره چوب بهتره. این آخرین ستاره است که من ساختم. به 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 به. این بر من اون طرح فیروزه‌ای رنگ که هستش چیه جناب استاد؟ خودتون الان گفتین فیروزه هست. خب چقدر جالب. فیروزه کار کرد. به به به. اینا استاد اینا پیدا کردن اینا تا امکان مشکله، یعنی کار ساده ای نیست. نه میدونم. مغازه سیفبینی که من برم مثلا ازشون بخرم اینا خیلی داستانی داره. همین این خیلی یه 2-3 ماهی طول کشید تا اینو پیدا کردم و یه آقای بود که تو این کارها بود اینو برام فرستاد. ولی خیلی قشنگه نی؟ بسیار بسیار زیبا شده و من الان همینجوری. بعد پرده ها چیه؟ پرده معمولیه یعنی نه پرده ایرونیه. بعد به من بگید که شما در رابطه با چوب در حقیقت چی کار میکردید و از چوبای توی امریکا استفاده میکردید یا چوب از ایران میآوردید؟ یه خورده در این مورد صحبت بکنید چون من ممکنه مثلا مصاحبه ما رو بعضی از دوستانی که مثلا خارج از ایران دارن ساز میسازن هم گوش بدن و میخوام شما در این مورد تجربیاتتون رو منتقل بکنید. چشم. قبل از اون خواستم این کاسه رو نشون بدم. بله من میخوام ببینم این کاسه الگو من ندیدم کامل کاسه رو. الگوی این چی هست؟ کاسه این درست اندازه هاشمیه. هاشمی هستش. این که عکسش و اندازه‌هاشون کتاب ستار هست. ستار هستش. منتها میخوام متوجه بشین سوراخ‌هاشو ببینین. بله سوراخ‌های هاشمی. بله کاملا من سیمگیر رو اینا رو میتونم ببینم. اون قسمت سیمگیر رو چی شو؟ سیمگیر رو قسمت انتهایی رو. سیمگیرشو اختراع جدید خودمه. یادمه که اتفاقا برای همین گفتم برای اینکه یادمه که یه بله خیلی عالی. برای اینکه حالا نمیخوام بگم جراحی تک و توک میشه که این ته سیما میگرفت به دست یا انگشت
اینا خون میبرن. بله بله من کاری که کردم الان روی ستار نگاه بکنین دیگه پیچ و خم نداره، سیم خالصه. بله اون متوجه. پیچ و خما توی این پشته، درسته بله. یعنی اینجا رو سوراخ کردم، اون پیچ و خما اون توه و من الان نمیبینم، الان ما تصویر نداریم. بله. آها خب یعنی شما اون حالا اون سنگی که هست یا فیروزه است یا هر چی هست من نمیدونم اون چی الان، شما اون سنگ رو سوراخ کردی درسته؟ این چوب چیزه، این چوب سیاست، چوب خب مثل روزوود ماننده. خب این چوب روزوود رو شما سوراخ کردی، بله بعد اون وقت از اون پایین اون سنگر رو سوراخ کردید، در واقع سیم از توی سنگ رد شده و شما مثلا یه گره‌ای زدید که گیر بکنه. بله اینا مثل مرواریده. مثل مرواریده. مرواریده که مثلا که مغازه ها میشه خرید. درسته. اینو سیم و اتوش رد میکنم میچرخونم به طول این، یعنی نمیذارم بیاد بیرون که دست شما بخوره به ته سیم. اونو گره میزنید و میدارین داخل. بله یعنی اصلا اون دیده نمیشه. این الان ته ستاره ببینین هیچی نداره. هیچی نداره. یه بسیار کار دیگه هم کردم استاد، ممکنه اینا یه خودم جالب باشه. حتما. این مسئله خونریزی و جراحی در در گوشی هم هست. در گوشی اون ته سیم میگیره به دست وقتی کوک میکنه. کاری که من کردم اومدم وسط گوشی و یه سوراخ ریز کردم، مته کردم و ته سیم رو میذارم اون تو. آن ته سیم داخل اون قرار میدید و بعد میچرخونم بقیهش دیگه. که روشو میگیره دیگه. بله. یعنی شما اصلا با ته سیم نه در گوشی نه در سیمگیر کاری نداره. درست. این چقدر من فکر میکنم این فکر خوبی باشه، چون که این مسئله هست. حالا ممکنه بگم نگیره یا بگیره یا ولی من خودم دستم خیلی گرفته به اونا. نه خب برای همه ما که به هر حال چه ساز تعمیر کردیم، چه سازنده ها، چه نوازنده ها، چه هنرجوها، برای همه ما پیش اومده واقعا. بله. کاملا درست میگید و این به هر حال اتفاقا یه سوالی میخواستم ازتون بکنم. حالا خیلی من اینقدر سوال دارم که دیگه فکر نمی کنم شما میخوام خیلی امروز مزاحمتون بشم، ولی اشکال نداره. خب فقط میخوام ازتون یه سوال بپرسم. شما تا چه حد نوآوری رو در واقع ساخت ساز و در هنر در واقع مجاز میدونید؟ سوال سختیه. یعنی مثلا میخوام اینجوری بهتون بگم، ببینید همینی نه، که الان شما انجام دادید، همون اون نقش اون بالی اون توی سیم گیتار مثلا یه بال داره، یه چیز کوچولویی هستش که میندازن روش و در واقع بهش میگن بال دیگه. اونو که روی سیمای در واقع فلزی رو گیتارهای آکوستیک معمولا داره دیگه، سیم انتهای سیم یه دونه بال داره. شما در واقع همین کار رو انجام دادید و خب قطعا قبلا نبوده، کمان که مثلا قبلا در گیتار مثلا یا همه سازهای زهی ما ابریشم داشتیم مثلا بله سال پیش و الان مثلا خب خیلی ها نمیدونم سرپنجه طاووسی، نمیدونم مدل‌های مختلف، نمیدونم گوشی با مکانیزم ویتنر الان اومده، مثلا شرکت آلمانی ویتنر داره این کار انجام میده و خیلی ابداعات جدید. حالا نمیدونم سازهای من نمیخوام بگم که یه موقع تبلیغ نشه، ولی کلا میخوام ببینم در چه حد تغییرات رو چیز میکنه. بعضی هم که به هیچ عنوان حاضر نیستن چیز بکنن، میگن که این همه باید عین اوریجینال خودش باشه، اون چیزی که به ما رسیده ما هم باید منتقل بکنیم به دیگران. خواستم بدونم نظر شما چیه. من اوکی خدمت شما عرض کنم که ویالون رو که استرادیواریوس ساخت که 300 سال قبله تا الان
هیچ تغییر کلی بهش داده نشده. بله. یعنی من برای هر چی اسمش، من یک سنتی هم روی موضوع و بله. علتی هم که سنتی هستم میگم که برای مثال این بالی که گذاشتن کوکو عوض کردن شده بال، اصلا چیز بیخودیه. چطوری شما کوک میکنی اونو؟ باید دستتو 6 بار بچرخونی بری اون بالا، نمیدونم بری تو. نه، این ستار، این 4 تا کوکی که داره به عقیده من بهترین وضع کوکه. شما اینو میگیرین درست 1 و 2 و 3 و 4 رو به راحتی میچرخونین، کوک میشه. حالا اومدن بال کردن، من چیزی کردن، پیچ موره گذاشتن اون تو، از این حرفا و اینا. من فکر میکنم خیلی سخت کوک کردنش، یعنی وقت میگیره، آسون نیست. در صورتی که سنتی ها خیلی ساده است. این عقیده منه و من درست. اینو عوض نمی کنم. من حقیقت رو بخوان خیلی قدیم اولی که کردم یه ستاره از عبادی عکسش رو دیدم که اون بالاش یعنی 4 تا کوکا عمودی بود اون بالا. و من دیدین عکسش. این بله. اینا یه چیزاییست که چی بگم، اومدن اینو آهنیش کردن، اینو گیتار کردن، اینو ماندولین کردن. من این کار رو کردم، ستار رو دستم گرفتم دیدم افتاد. یعنی قسمت کوک به قدر سنگین شد. آخه ستار که وزنی نداره کاسه و دستش، یوزه میگیرم پایین اینجوری شد. هی باید فشارش میدادم بیاد بالا. در صورت که شما میدونید ستار رو باید هم خیلی به راحتی روی این است. من با اونا مخالفم. البته من فکر میکنم ستار سنتی کوکاش از همه بهتره و خیلی هم راحته. شما به کاملا. میدونید چیز میشه. این بالی ها رو دیدین، باید دستتون رو بکنین اون پشت. بله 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 بله. اصلا دیده نمیشه، باید بله خیلی بله متفاوته مدل کوک کردن. خب حالا من میخوام بپرسم شما تو این 59 تا سازی که ساختین، فارغ از اون بخش در واقع قیمت و اینا رو اصلا نمیخوایم در موردش صحبت بکنیم، ولی میخوام بدونم که آیا این در واقع این کار فقط تفریح شما بوده، عشق شما بوده، یا اینکه در واقع یک چی میگن یک منبع حالا مالی هم برای شما به حساب می اومده؟ من میخوام یه خورده ابد. یعنی من کار من مهندسی بود، زندگی من میگشت، حقوقای خوبی هم داشتیم و اینا، کارهای بزرگی من داشتم تو مهندسی، ولی اصلا هدف پول نبود. برای همینه که خیلی سرم پیش خودم مونده و خیلی شو تقدیم کردم به این اون برادرام و آشنایانم، تک و توکم فروختم. میدونی؟ نه، هدف اصلا پول نبود، اصلا. درسته. اون وقت بعد من میخوام بدونم که این مثلا حالا اگه یه سازی ساختی، مثلا فرض بکنید که این انگیزه ها چی بوده که تو این 59 تا ساز انگیزه از کجا اومده؟ مثلا کسی به شما، چون حالا من میخوام یه خوری یادآوری بکنم. یادمه که گفتید که یه دفعه آقای کیهان کلهو رو دیده بودید، آمده بودم بکنم منزلتون. میخوام یه خوری در مورد اون صحبت بکنید. چشم. و بعدن هم که ما دوست داریم بریم تو اون گنجینه‌تون ببینیم اون سازو ببینیم. حالا فعلا میخوام گپ بزنیم. آره، نه اینا رو میگیم بعد میرم اونجا. بله. این انگیزه ای که شما گفتین چیه خیلی جالبه برای من مثلا 2 سال 3 سال کاری نمی کردم، بعد یهو لطفی میمدیم و این یک چی بگم، یه تبی در من ایجاد میکرد که استاد اومده، من باید یکی بسازم. به خود استاد به لطفی هم میگم، چون از مقداری ازش درس هم گرفتیم دیگه.
بهش گفتم آقای لطفی شما که میای اینجا مثل که یه حرکتی در من ایجاد میشه که من ساز بزنم و این لطفی میگم از خلقیات لطفی رو من بگید چجوری بود یه خورده لطفی یک یک برنامه ما داشتیم، یعنی من نه که من جزش بودم در برکلی وقتی لطفی فوت کرد. من 10 دقیقه هم به من وقت دادم بگم اونا. من اولین چیزی که راجع به لطفی گفتم اساتید ما که الان اسم نمیبرم به لطفی میگن تارنواز. غلطه. لطفی یک موسیقیدان نامبروان بود، تمام سازارم به خوبی میزد. یه روز حتی یه نیو برداشت برای من زد. میدونی یعنی لطفی اصلا موسیقی بود، مثلا وقتی راه میرفت خونه توت میزد. یعنی باید همیشه صدایی یه حرکتی بکنه. و شما که میدونید بهترین آهنگا رو ساخته، واقعا بهترین آهنگا رو ساخته که البته تار و ستار اینا هم که خیلی خوب میزنه. لطفی آدم خیلی درویش مسلکی بود، لباساش هم لباسای درویشی و ریش و اینا. یه کنسرت داده بود این آخر سرا تو ایران. اینو خودش به من گفت، اومده بود برکلی دیدمش. گفت من عکسم همیشه با ریش بوده. گفت زمان شام با ریش بوده. عکس منو چاپ کرده بودن تبلیغ بکنن، آخونده اومدن که آقا تو مگه آیت اللهی این کار کردی؟ بابا این قیافه من، محاضر من همیشه اینطوری بوده. حالا شما میگین چرا مثلا اینطوری؟ خب دیگه با اسلام و مسلم اینا کاری نداره، با حکومت کاری نداره. آدم درسته. بسیار خوبی بود، با منم رفیق شد. یعنی من الکی نخواستم ازش عکس بگیرم، واسم جلوش اینا. آخر سر یه روزی همین آخرهای کار که رفت ایران دیگه هم نیامد، گفتم استاد من شما رو شد 20 سال بشناسم، هنوز یه عکس با تو نگرفتم. گفت خب یه عکس بگیر. و میدونی لطفی قد بلند بود دیگه، من یک کله از اون خیلی من لطفی رو خیلی دوست دارم. حالا هر چی میخوان راجبش بگم اهل پول و مول و این حرف هم نبود. من اصلا نمیدونم تا آخر عمر، اصلا نمیدونم خونه ای داشت نداشت، ولی آدم من لطفی دوست داشتم، خیلی دوست داشتم واقعا. الان که فکرشو میکنم خیلی ناراحت میشم که فوت کرد رفت. چه واقعا یعنی به نظر من دنیا و مخصوصا ایران یک سرمایه رو از دست داد با از دست دادن با 100% رفتن لطفی. بله 100% واقعا. اگه فرض کنیم 10 سال دیگه زنده بود، شد چه آهنگایی میتونست بسازه. بله و چقدر میتونست اثرگذار باشه در نه زندگی در واقع زندگی هنری جوانها و در واقع فرهنگ و هنر ایران. من میدونم که لطفیه که یک در واقع مجموعه مصاحبه بی‌نظیر و بی تکراری رو با در واقع با رادیو انجام داد تو شبکه فرهنگ که من اون موقع بعضیش رو گوش میدادم. ولی اینجا من به شما بگم که نه تنها خود من 2 مرتبه بلکه پسر من بامداد که 18 سالش هست شاید اینو 5 یا 6 بار گوش داده در رابطه با ساختار ردیف. و واقعا این در واقع آموزشی که توی این فکر میکنم حدود 60 یا 62 جلسه هست اصلا بی‌نظیره، یعنی واقعا تکرار نشدنیه بله، و من میتونست اونو من دارم که تمام گوشه ها رو توضیح داده و بعد موسیقی بیرونی ها. قوالی گوشه ها رو
توضیح داده. آره. اصلا بی‌نظیره، واقعا فوق‌العاده است. یعنی این آدم دیگه، من دیگه نمیدونم چی بگم. I really love لطفی. میدونی پسرش آمریکاست؟ امید؟ نه امید، نه نمیدونستم. امید آمریکاست. بله این میدونی که داستان چیه تو ایران عروسی؟ بله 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 بله. این پسرش اومد آمریکا و بس که یکی دو بارم من نرفتم، ولی اینجا نبودم، یکی دو بارم با هم کنسرت دادن. بله بله با امید و بله لطفی، بله با هم دیگه کنسرت آره. داشتن. با قوی حلم هم که زر بشم میشد. بله با آقای قبیل، بله. بعد این یک کمونچه من ساختم، دادم بهش، تقدیمش کردم که اونو کمونچه لرستان بود، بله پشتش بازه، میدونی. بله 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 اون مقاله هم که آقای جزاری چاپ کرد چیزش، اونم چیز لرستان بود. درست. که من از یه چیزای تئوری من از شیپور در بردم برای کاسه کمونچه که پشتش باز میشه، یعنی بله بله رو اون تئوری شیپورا که اینا چیزای ریاضی ها. من خیلی چیزای مثلا کتاب های اینجوری میکنم که چطوری میشه صدا رو یه کتاب بهتون نشون بدم اگه این تونستیم بگیریم. حتما. این چی هست؟ Science and Music and Music. جیمز جینز. بله اینو بگیرین، خیلی کتاب خوبیه. یکی دیگه هم هست که من خیلی اونو استفاده کردم، اینه Physics and Music. Science and Physics and این یه کتاب دیگه است، Physics and Music. نه من دارم قبلی رو الان برای اینکه اونم و این هست Physics and Music. من میتونم ببینم مال کی هستش؟ بله. Science of Musical. نویسندهش رو من نمیبینم الان روی این کتابی که شما الان چیز کردید. دو تا هستن که فرمولاشون یکیه. یکیش هست دانالد وایت، بله یکیشون هاروی وایت. خیلی عمالی، مرسی. اگر این کتاب رو ندارین جدی نه برید، نه خیلی جدا میگیرمشون چون حتما. من رو تئوری فواصل در موسیقی ایرانی، نوتا و اینا یه مقاله نوشتم، اینا خیلی به من کمک کرد، خیلی کمک. یکی دیگه هم هست استاد، اینم بگیریم، حیف اگه نگیریم. آقای اسمشو آریان رحمانیان. اسم کتاب چی هستش؟ فلاسفه چرا قطع شد؟